خداوند انشالله این نشست و برخواست ناقابل و گفت و شنیده بی قیمت رو به کرمش از همه ما قبول کنه و اجر ما رو تعجیل در فرج حضرت بقیت الله الاعظم روحی و ارواح العالمین له الفدا قرار بده. دیدار روی پربرکتش، نوکری در آستان شریفش و شهادت در راهش رو روزی همه ما کنه. صلوات دیگری محبت بفرمایید. اللهم صل علی محمد و محمد محمد و عجل فرجم. انشاءالله جلسات به سمتی بره که عزیزان جوانتر وسط بنشینن، موسفیدا تکیه بدن، مورد اعتنای بیشتری میشه جلسه حضرت زهرا سلام الله علیها. یه صلوات دیگری محبت کنید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. موضوع بحث ما جنگ روایت ها بود. خب همونطور که حدس می زدم بحث به اتمام نمی رسه با چند جلسه، ولی خب چون شب آخر این مجلسه و باید حسن ختام و نقطه پایان داشته باشه، من بخشی از بحث گذشته رو ادامه می دم و با یه بحثی به موضوع سید الشهدا صلوات الله علیه که سوال دو سه شب پیش ما بود اصل رو انشالله به پایان میبرم. اگر عزیزانی از خواهران و برادران هم از مجلس استفاده نکردن از همه عذرخواهی میکنم. این بحث یه بحث حوصله لازم داریه، خلاصه قصتش یه خورده کمه، ولی به نظرم میاد بحث مهمیست و جلسات بعدیه دهه های بعد هم به ابعاد دیگه همین خواهم پرداخت به خاطر اهمیتش و چه بسا از ده ها مجلد کتاب خوندن اونقدری که حقیر میفهمم اثر بیشتری داره در اون چیزی که بند نظر بنده هست. ولی اگر عزیزی حوصله‌اش سر رفت، خوابش گرفت، خوشش نیومد، کم بهره برد، از همه حلالیت میطلبم. عرض کردیم محضر شما که چرا باید، یه سوالی بعد از مقدماتی که مطرح کردیم عرض کردیم، در مقدمش موندیم، اونم این بود چرا باید یزید را تبرئه می کردن. تبرئه یزید خیلی هزینه داشت، خیلی کار سختی بود این فاسق فاجر ملعون جنایتکار رو بخوان تبرئه کنن. چرا باید او را تبرئه می کردند؟ این سوال پاسخ ابعادی داره. یه بخشش اینه که عرض کردیم در این جنگ روایت ها انسجام بسیار در نفوذ کردن روایت، در پیروزی اون، در باورپذیری اون، در استقرارش اثر داره، باید انسجام داشته باشه. و عرض کردیم برای یک کلمه رو شما بخواید جا بندازی گاهی 100 جمله 100 قطعه دیگه از اون پازل رو باید بچینی تا این تصویر قابل اعتماد و باور بشه. و ناگزیر شدیم به خاطر اینکه ریشه‌یابی کنیم تبرئه یزید رو، برگردیم به ماجرای بعد از پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که آقا اللهم صل علی محمد، بعد از پیغمبر اکرم خیانت صورت گرفت یا نه؟ اصحاب رسول خدا که همه خیرخواه و خوب بودن به این نتیجه رسیدن بهترین فرد رو انتخاب کنن و انتخاب کردن. هر کدوم این دو روایت یک و دو، یک اونیست که ما شیعیان میگیم و دو اونیست که دیگران میگن، رو با هم آرام آرام بررسی کردیم. به اینجا رسیدن که به اونجا رسیدیم که مجبور شدن برای این که ماجرای خلافت قصبی تلقی نشه، طبعا رفتارهای او هم نباید قصبی تلقی بشه، طبعا بزرگان اصحاب نباید مخالف باشن، پس باید یه جوری مخالفت‌های صدیقه طاهره از مخالفت با خلافت اولا انکار بشه، اگر نشد تقلیل پیدا کنه بشه مخالفت در سر یه مسئله مالی. بعد اون مسئله مالی رو چه جوری یه کاری کنن که به دستگاه خلافت بر نخوره،
بگن که آقا این اصلا مسئله هبه نبوده، بلکه مسئله میراث بوده. میراث رو خب چطور حضرت زهرا نمیدونسته و چطور مغلوب شده؟ گفتن خب آخر روایت نبوی داشتیم. خب روایت نبوی داشتیم، چرا حضرت زهرا نمیدونسته؟ همسران نمیدونستن؟ گفتن آخه میدونی همه احاطه به همه چیز ندارن، همه چیز را همگان دانن و اصلا معنی نداره کسی احاطه کلیه داشته باشه. پس روایات علیون مع القرآن و القرآن مع علی، انا مدینة العلم و علیون بابها و امثال اینها، که نشان از احاطه علمی کلیه امیر المومنه باید انکار بشه. اصلا یه جنگ اونجاست اگه بابشو باز کنیم که چه تلاشی کردن. اصلا هر کسی رو میخواستن بزنن گفتن این راوی حدیث مدینة العلمه، بذاریدش کنار. یعنی شما میگی اینا چقدر جنگ دارن با یه حدیث. دلیل اینه که اگر شما حدیث مدینة العلمه بپذیری، باید بگه امیرالمومنین احاطه کلیه به احکام داره، پس دیگه مسئله جهل به میراث نبردن از پیغمبر معنا پیدا نمی کنه. همه چی به هم باید جور در بیا. تا روایتی رو خوندیم که گفتن بله حضرت زهرا سلام الله علیها سر فدک دعواشون شد و قهر کردند و شبانه از دنیا دفن شدن، و توضیح دادیم که هر کدومش توجیهاتی براش ساختن، شدت حیا و امثال اینا رو. بعد یه چیزی گفتیم که عرض کردم شب آخر بهش میرسیم. گفتن آره وقتی کار از کار گذشت و فاطمه زهرا سلام الله علیها شهید شد، عرض کردم این بحث رو من نتونستم حقش رو ادا کنم، اگه میخواستم بعد 3-4 جلسه دیگه این بحث از زهرا رو بازتر میکردم، ولی خب وقت نبود. یه جای دیگه ای بعدن عرض میکنم، برای همینم صوتا رو منتشر نمیکنن فعلا تا اینا رو بچینن کنار هم که این قصه دور جور در بیا. تا رسیدن به اینجا که فلم ما ماتت، این روایت که دارم الان میگم براتون صحیح بخاری گفته، مسلمم گفته شبیهش. فلم ما ماتت یعنی وقتی از زهرا از دنیا رفت، دفنها زوجها علی لیلن، شبانه او را دفن کرد. ولم یؤذن بها ابوبکر، به ابوبکر هم خبری ندادن. و کان لعلی وجه حیات فاطمه، تا وقتی فاطمه زهرا بود علی ابن ابی طالب توجهی داشت. فلم ما ماتت استنکر وجوه الناس، وقتی از دنیا رفت از چهره های مردم دیگه یه قربت بیشتری حس کرد، احساس کرد همه باهاش غریبن، همه به اون میگن چرا بیعت نمی کنی. ولم یکن یبایع تلک الاشهر، امیرالمومنین تو اون ایام حضرت زهرا بیعت نکرده بود. اینجا وقتی کم آورد امیرالمومنین نعوذ بالله، فلتمس، خواهش کرد، پیغام فرستاد که به ابوبکر یه جلسه گفتگو کنیم و مسئله رو حل کنیم با هم. عمرم نباشه تو جلسه چون اون خیلی حقمدار و سفته و سخته، میخواییم بالاخره به یه برد بردی برسیم. نشستن و اونجا ابوبکر در مسجد شروع کرد فضائل امیرالمومنین گفتن که ما از قدیم با هم رفیق بودیم، آقا مشکلی نبوده. و امیرالمومنین هم بلند شد، قصه‌ای که گروه دو داره میگه، گوارا آقا اصلا ما که فضائل جناب ابوبکر رو انکار نمی کنیم، مشکلی ما با هم نداریم، یه توقع داشتیم که خب آقا یه گوشه کارم دست ما بدین، بالاخره حالا حکومت نمیدید دیگه فدک رو میدادید، فدک رو ندادید دیگه اقلا مسئول امور مالیش رو میدادید دست ما، یه چکم امضاش ما بودیم، اقلا 3 امضای میشد، 2 امضای می، حالا دیگه نشد، اشکالی هم نداره و همه چی حل شد. این گزاره تو ذهنتون باشه، انصافا اگر ما میخواستیم، حالا این داشته باشید، ما میخواستیم یزید رو تبرئه کنیم، فرض کنیم میشستیم تو مسجد بسم الله الرحمن الرحیم، آقا چیکار کنیم یزید رو میشه تبرئه کرد؟ چرا اول باید یزید رو تبرئه کرد؟ اینو بگم تا بگم چجوری تبرئهش کنه، شباهت رو همین واقعه براتون بگم دیگه. آقا اونی که سناریو نویسه، شما یه قصه نویس و سبکشو بشناسی، مدل کارو دستت بیاد، یه شاعر سبکشو بشناسی، شعرشو بخونی، میگه این سبک فلانیه،
این قصه رو دیدید که امیرالمومنین کم آورد، گفت آقا دیگه حالا اب نداره، ما یه توقعی داشتیم، هوا ما رو نداره، اب نداره دیگه، این داشته باشید واقعی کربلا رو. این همین یعنی قصه پرداز دیگه قصه دوم و این قصه اول ساخته. اول چرا باید یزید تبرئه میشد؟ چرا؟ یادتون باشه، حالا من نتونستم کامل باز کنم، عرض کردیم برای اینکه گروه دوم مسئله مشروعیت و جور در بیارن باید چی میگفتن؟ باید میگفتن اصحاب پیغمبر یکی از یکی بهتر، خراش رو پوستم نقل کردن، اینا نسبت به شریعت آقا حریص، نسبت به دین آقا سینه چاک، اصلا بگو بابا ننه من بودن تو این جنگا فرار میکردن، اینا نه کو بالا رفتن نه جنگ، همه خوب. بله در بین اصحاب پیغمبر ما هم میگیم خوب هست، همه خوب نه، اینا همه خوب و همه هم اجماع رو جناب ابوبکر کردن، اصحاب پیغمبر اجماع کردن بهترین انتخاب کردن. پس شخصیت صحابه نباید خدشه بشه، درست شو؟ این تو ذهنتون باشه. ماجرای قبار داخل بینی اسب معاویه رو یه شب گفتیم. یک، اگر اصحاب اون عظمتش بشکنه، انتخاب روز اول که گردن اصحابه چی میشه؟ شل میشه. دو، معاویه را خلیفه دوم فرستاد شام و به او ید باسته مفصل داد، از معدود حاکمان او بود که هیچ کاری به او نداشت، دستشو باز گذاشت اونجا. و بعد نقل کردن اواخر عمرش اون لحظات آخر میگفت زودتر شورای 6 نفره ای که انتخاب کنه وگرنه معاویه خواهد رسید و حکومت و بنی امیه خواهند گرفت. آقا جای شما میترسید چرا اونجا رو دادی دست او؟ یه کشور معاویه جاش به لغزه، خلافت خلفای اولیه لغزان میشن، جایگاه صحابه آسیب میخوره. یزید اگه همچین جانی باشه، معاویه برای اینکه او رو ولی عهد خودش کرده به عنوان یه صحابی جاش خراب میشه. اینایی که دارم میگم حدسیات بنده نیست، صراحت نویسندگانه، کتاب نوشته طرف معاصره. میگه من این کتاب را ننوشتم از شخصیت حقیقی معاویه و یزید دفاع کنم، بلکه شهادت میدهم اننی احب و یزیدن، من یزید را دوست دارم. چرا؟ چون باید از شخصیت صحابه و معاویه به عنوان صحابی دفاع کرد، چون اگر اینجا آسیب بخوره، اگر نتیجه اون انتخاب پشت سر هم و اون اصحاب برسه به یزید، جایگاه اصحاب آسیب میخوره. هم برای یزید شخصیت درست کردن، هم باید یزید رو تبرئه کرد. نمونه شخصیت درست کردن برای یزید اینه: اصحاب پیغمبر با هیچ کس قابل قیاس نیستن، بدریونشون دیگه هر کاری بکنن مغفور لهن، یعنی آخر سر میدن بهشت، درست شد؟ بعد گفتن اول جیشن یغزل قسطنطنیه فهو مغفور لهم، اون اولین گروهی که میرن قسطنطنیه استانبول امروز رو فتح کنن، اینام بهشتیان و دیگه هر کاری کنن عاقبت به خیرن و فرمانده اون جنگ اون روز یزیده. به بدریین یزیدم بچسبونی. پس باید از یزید دفاع کرد. چجوری حالا دفاع کنیم؟ چجوری؟ تمام رقبای او رو معاویه کشت. او که به حکومت رسید یه سال حره مدینه، یه سال کعبه، سال اولم که از همه مهمتره کربلا. چی کار کنیم بشه اینو؟ واقعا کار سختیه این تبرئه. چی کار کنیم؟ او خودش حواسش بود، نامه‌ای که نوشته بود به حاکم مدینه که حسین را بگیرید بکشید، نامه غیر رسمی بود که لو نره.
چیکار کنیم؟ خوب دقت کنیم. عین اون واقعه قبلی که گفتن اصحاب اومدن گفتن به فاطمه زهرا سلام الله علیها، بابا این ارث به شما نمیرسه، الکی گیر ندید، دعوا درست نکنید. اینا هم کوتاه نیومدن. از زهرا هم که از غم پدرش نشهادت از دنیا رفت، امیرالمومنین کم آورد، نیرو نداشت، مجبور به مصالحه شد. اینو داشتین. کربلا هم همینجوری شد، همه اوغلا رفتن پیش امام حسین. این اوغلا دروغ گروه دومه ها، بحثو باید با دقت گوش کن، اینا حرفای من نیست، اینا معتقدات بنده نیست، دارم دروغو میگم. چه کرده؟ گفتن آقا اوغلا رفتن گفتن حسین جان نرو کربلا، غیر از اشکالات شرعی که این کار داره شأن شما عجله، که ما یه دهه توضیح دادیم برای اشکالات شرعی که برای حضرت تراشیدن، آقا میری اونجا این کوفیا گولت میزنن، به طمع دنیا نری کوفه، این کوفیا بابا و داداشت هم گول زدن نستجیره بالله، هم وسط کار دوتا سیخ هم داره میزنه به دوتا قبلی، اون قبلیارم اینا خام کردن الکی جنگ های اسلامی درست شد. نریه وقت به خاطر اینکه خیال کن اینا طرف دارتن بری کوفه زن و بچه تو به اسارت ببرن. آقا هرچی اینا نصیحت کردن گوش بدید بعد درد بکشید. به خرج سید الشهدا نرفت. چرا؟ چون از اون ورهی کوفیا نامه میزدن بیا ما اینجا زیادیم، بیا همه چی مهیاس. حضرتم بالاخره نعوذ بالله دنبال حکومت بود، گوش به حرف ناصحان نکرد، هرچی مباحثه و مناظره شد گوش نکرد، راه افتاد، مسلم و پیش پیش فرستاد. چرا؟ اینا نصیحت کننده ها که میگفتن آقا نرو گولت میزنن، امام حسین هم یه ذره گوش کرد، اون این بود که یه نفر زودتر فرستاد ببینه چی میشه. خبر شهادت مسلمو که دادن، حضرت وسط راه بود، میخواست برگرده، فهمید چی شده، ولی داداشای مسلم گفتن نخه نمیشه، این حرفا چیه؟ حالا که مسلم کشته شد ما باید بریم انتقامشو بگیریم. سید الشهدا دید که حالا که مسلم فرستاده کشته بشه، دید دیگه نمیشه که حالا مسلم کشته بشه رها کنه بره، دیگه رو تحریک داداشای مسلم ادامه داد نعوذ بالله، تا رسیدن به سپاه هور، دیگه نه راه پس بود و نه راه پیش. اونجا گفت بذارید برگردم، ولی دیگه نذاشتن و دید ای بابا جلو که خبری نیست و نیروی نمیرسه، راه فرارم که نیست، اومد سعد که اومد تو کربلا گفت شما رسد بیا با هم بشینیم مذاکره کنیم. خیلی زحمت کشیدن تا این قصه رو درست کرده. یزید کجاست؟ یزید اصلا خبر نداره، اصلا چه میدونه چی شده. حالا فاسق هم اگه بوده، شراب هم اگه خورده، گوشه بوده، مست خودش بوده، کاری به این کارا نداشته که. عبیدالله فرستاده بکشن امام حسینو. عمر سعد گفتش که با هم مذاکره کنیم. آقا بیا، رفت و برگشت و چند جلسه مذاکره کردن. عمر سعد پیغام فرستاد که حسین ابن علی 3 تا پیشنهاد داده. هر چی دارم میگم دارم دروغ میگم، و دارم گروه دو چه تصویری ساخت که آقا یا حق شهروندیش از بین میره، میره مناطق مرزی جایی با کفار میجنگه، دیگه نمیاد تو شهر فتنه بشه، یا تو این بیابونای خدا حرکت کنه، فقط جای ثابت نداشته باشه، یعنی یا بره مرز بجنگه یا تو بیابونا حرکت کنه، یا پیشنهاد کرده حسین ابن علی که
بیاد دستشو بذاره تو دست امیرالمؤمنین یزید ابن معاویه و با هم یعنی بیعت کنه تمام بشه. اگر این خبر به یزید میرسید که گلریزون میکرد برای امام حسین، ولی این عبیدالله فلان فلان شده، این کینه داشت از اول، گفت نه نمیشه، یا باید کتبسته بیاریش با عمر سر، یا باید سرشو بیاری. سید الشهدام که عزیز، بچه فاطمه زهرا، تو این قسمت ما روایت گروه دومو داریم میگیم، زیر بار تسلیم نمیره، لذا می جنگه. عبیدالله خواست به جنگه، عبیدالله کوتا نیمد، عبیدالله حرمتش رعایت نکرد، لذا جنگیدن و امام حسین هم در راه مخالفت با عبیدالله کشته شد. بعدن که خبرش به یزید رسید، یزید گفت خدا لعنت کن عبیدالله رو، من نمیخواستم بکش. اینجایی که امام حسین گیر کرد دیگه، هیچ کاری نمیتونست بکنه، مشورت داد، آقا من پیشنهاد داد، دقیقا هم ماجرای امیرالمومنین شباهتش. خب حالا شما یقه کیو میخوای بگیری این وسط؟ هرچی فریاد داری به سر عبیدالله بزنید. من توی آقا این 20 و چند سالی که مرکز یا غیر متمرکز مطالعه میکنم و 15-16 ساله که روزانه بیش از 10 ساعت معمولا میانگین درگیر این مباحثم، کمتر جیگرم آتش گرفته از همه این حرفای بنی امیه اینا، که چند سال پیش یک آخوند شیعه که من قیامت از او شکایت میکنم، ابرع الالله من، از او اعلام بیزاری میکنم که این تفکر کثیف نحس سیاه بنی امیه برای تبرئه یزید را یه امام به سر شیعه برای توجیه مذاکره و درس مذاکره از کربلا، یه آخوند حوزه، یه مدرس حوزه، برای عرض ادب به ساحت مقدس رئیس جمهور، من با بحث سیاسیش کارم، این کجا ورداشت این تئوری سیاه بنی امیه را مطرح کرد و گفت میدونید که امام حسین میخواست بره با رفاقت با یزید مشکلش رو حل کنه، عبیدالله نزاش، وگرنه یزید انقدر بیرحم نبود. ای لعنت خدا بر اون سیاستی که آدم امام حسین زیر پاش بذاره، از هر گروهی که میخواد باشه، ای لعنت خدا بر هر کسی که برای مصالح قومی، قبیله‌ای، حزبی، باندی، گروهی، به نفع هر گروهی حقیقت و شخصیت اهل بیت زیر پاش بذاره. این دقیقاً شیرجه زدن در بازی گروه دومه، غرق شدن در روایت گروه دوم. اینقدر یعنی درایت نداشت سید الشهدا که اگر میخواست کار گیر افتاد اینطوری بشه، تحریک برادران مسلم طبق این قصه باعث نشه او برمیگشت خب زودتر یا فرار میکرد. اگه قرار بود بره دست تو دست یزید بذاره با رفاقت مشکلشو حل کنه، خب اصلا همون مدینه به بیعت اضطراری تقیه میکرد، کار تمام میشو، مسلم هم به کشتن نمیدن. نه، میخواست بگه نمیخوام با یزید بیعت کنم، خبرش حادث مسلم اومد میزد به یه کوه و کمری. کدوم آدمی وقتی احتمال میده قراره همچین کوتاهی بیاد بعد از شنیدن خبر مسلم شهادت مسلم بازم ادامه میده؟ چی میمونه از این رفتار سید الشهدا؟ لازمه این امری که یزید بی خبر بود و عبیدالله همه کاره، یزید بود قبول نمی کرد که این خودش یه دروغ محضه. چرا؟ چون اگر در یه حکومتی عبیدالله زیاد اون حکومت، فکر کن شما یعنی وزیری از وزرای حکومت، یه همچه غلط بزرگی بکنه که حکومت قبول نداره،
دیگه خطای انسانی که نبود بگیم موشک زدن اشتباهی خورد، لشکر فرستاده و او هم طبق ادعا حاضر به بیعت شده، با این حال گفته به اون طرز فجیع بکشید و اینا هم نمیخواستن. چرا؟ چون میخوان بگن یزید محصول دستگاه اصحاب پیغمبر انقدر هم کثیف نی. خب لازمش این بود که یزید و عبیدالله زیاد رو چیکار کنه؟ عزل کنه و محاکمه کنه. نه محاکمه کرده نه عزل، نه محاکمه و نه عزل. نفر دوم فرماندگان قتل عام و غارت و تجاوز به نوامیس مردم مدینه حسین ابن نمیره که اون فرمانده کربلاس عزل نکرده اینا رو. باز این حسین ابن نمیره که فرمانده ارشد تو کربلا به امام حسین گفتش که تو جهنمی هستی، از این آب نمیخوری، حیوانات همون کثیف ملعون. اون فرمانده تخریب کعبه در برابر ابن زبیره، اینا رو کجا عزل کرد؟ ترفیع گرفتن اینا. این واضحه که این گروه دوم چه نیازی داره برای همچین جنایتی و همچه توصیفی، که حالا من به اندازه وقتمون دارم حرف میزنم. وقتی جریان شناسی نباشه، وقتی شما توجه نکنی این حرف رو چه کسی از چه جهتی از چه گروهی با چه هدفی منتشر میکنه، شما غرق میشی در گزارش های تاریخی، غرق میشی. و نتیجتاً به اینجا میرسی که میرسی. وقتی یه شیعه میتونه به امام حسین نسبت بده برای یه هدفی، اون مذاکره خوب بود بد بود، برجام پاره شد نشد، گلابی بود نمیدونم خسارت محض بود، هرچی بود، یه بحث به من ربط نداره. اما اینکه یه آخوندی با 30-40 سال سابقه حوزوی، آبروی تحصیلات و علم و تدریسشو خرج میکنه که افاضات آقای رئیس جمهور رو در موضوع مذاکره جا بندازه، شیعه مجتهد باشه، از دهنش در میاد، چون لازم داره که امام حسین میخواست با یزید با رفاقت مشکلش رو حل کنه. فکیف به بنی امیه که به خواد یزید رو تبرک. این شیعه برای کثافت سیاست میتونه همچین نسبتی به سید الشهدا بده؟ فکیف به بنی امیه که بخواد انتقام از علی و فاطمه و حسن و حسین علیهم السلام بگیره، که کاری دیگه نداره. این شیعه است. من باورم اینه که انشاءالله اهل بیتو دوست داره و البته به خاطر این خیانتی که کرده شاهد روسیاییش باشیم انشاءالله، چون چند بار این کارو کرده ایشو، چند بار. و ما با هیچ کس آقا پیمان اخوت نمی بندیم. محور معیار خط قرمز اهل البیتن، همه چیز فدای اهل البیت. و در دنیا و آخرت روسیاه باشه کسی که چیزی رو به خاطر چیزی اهل بیت رو بفروشه و نسبت خلاف بده، هر کی میخواد باشه، ولو پدر من یا برادر شما. اینجا جایی نیست که وقتی برای مسئله سیاسی روز میشه در کشور ما شیعیان نسبت رفاقت داد به سید الشهدا و یزید، به نظر شما نمیشه تو دولت بنی امیه این کارو کرد؟ میشه. لذا شما اینو باید بدونید آقا این کاشانی که داره با شما حرف میزنه از چه ساحت اجتماعی سیاسی فکری با شما حرف میزنه.
نگاه سیاسیش با شما فرق کنه احتمال زیاد، مگر اینکه اوحدی از اولیای خدا پیدا کنید که خیلی با تقوا باشن. همه تاریخ و دین و حدیث و قرآن رو میذاره زیر پاش که شما رو به اون مسیر سیاسی اجتماعی که دوست داره ببره. یکی از حرمهای مطهر مسئول دعوتش به من میگفت ما اینجا هر کی بیاد اصلاح طلب، اصولگرا، چپ راست، بالا پایین، میفرستیم منبر. گفتم به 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 این هنرمندی شما، قیامت چجوری میخواد جواب بدید؟ عزیزان من، در مسئله علم امام علم به ضمایر ما دارد یا ندارد؟ بین جناح‌های سیاسی کشور فرقه. فکر نکنید مسئله سر مثلا فرض کنید که 4 سال حکومته. بندم نمیخوام بگم کی درست میگه. از کجا میدونید من دارم درست میگم؟ بنده که اعتراف میکنم، هم من دنبال شستشو به مغزی، هم دیگران. گول نخورید. بین گروه های سیاسی تلقی از عصمت امام متفاوته. فکر نکنید فقط سر مثلا ولایت فقیه مسئله. نه آقا، ولایت فقیه مسئله دست دهم هم نیست. قول امام حجت مطلقه یا نه بین گروه های سیاسی اختلافه. اگر پاش بیفته آقای شریعتی حجت علی الاطلاق یا امیرالمومنین، بین گروه‌های سیاسی اختلافه. همینطور چیزهای دیگه. قطب یه جریان سیاسی میگه عید قدیر عید نیست در اسلام، عید فطر و عید قربان عید بوده. فکر نکنید فقط دعوا سر مسائل سیاسیه. اصلا سر مسائل فکری آدم ها دستبندی میشن. بله، ما یه سری آدم داریم که هم از توبره میخورن هم از آخر. اذا لقوا الذین آمنوا قالوا انا معکم و اذا خلوا الی شیاطینهم، با اینا هستن میگن ما با شماییم، با اونا هستن میگن ما با شماییم. اینا همه جا هستن، سوء استفاده گرا همه جا هستن. ولی اینکه شما به چه کسی رأی میدهی، الان که فصل انتخابات نی، اصلا من نمیدونم کاندیداها کیا هستن، الحمدلله هنو معلوم نی. تا اینی که چه تصویری از امام معصوم یه دولت سر کار بیاد، حجمه در جامعه بیارید که چه کسی چی بگه، امام معصوم چگونه معرفی بشه، کار داریم. این آقایی که میگه امام حسین میخواست با رفاقت با یزید مشکلش را حل کند، سخنران رسمی دولت بود در ماه مبارک رمضان در مجمع تشخیص چند سال پیش. همین الان سخنران رسمی بیت امام در جمارانه، نوه امام پا منبرش منشینه. مسئله سیاسی و مثلا 4 تا اختلاف ظاهری نیست. بندم دنبال تکفیر کسی نیستم، دارم میگم بدونیم اینطور نیست که بگی آقا یه اختلاف سیاسی سرجاش حالا داره از امام حسین حرف میزنه. نه خیر، اگر دنبال کرده باشید جریانها و جلساتو، میبینی که همین برادری که دارم الان ازش اسم میبرم 10 جلسه داره به نوعی زیرا به مسئله خلافت امیرالمومنین رو بزنه شل کنه که بگه اهمیتی چندان نداشت و ما سراجاش تو بحث نهج البلاغه اینو نقدش کردیم. فکر نکنید دعوا فقط مسئله سیاسی ساده است. ساده نیست اصلا. برای اینکه چند میلیون رأی گروه بگیرن یا معنای قدیر رو تغییر میدن.
ساده نگیرید. همین ساده انگاری ها باعث شد که این حرفا تو جامعه اسلامی موند، بعد هم اینا رو به خورد ما دادن. این قصه ای که بنده برای شما امروز تعریف کردم به اسم تاریخ طبری مورخ برجسته به خورد ما دادن به اسم تاریخ معتبر. خیلی باید دقت کنیم. هیچ خروجی این عرض ناقابل بنده در این پنج شب نداشته باشه الا اینکه شما در پذیرش حرف هر کسی اول بنده احتیاط کنی، بررسی کنی، حرف افراد مختلفو بشنوی، به هر کسی اعتماد نکنی، بنده بارمو بستم. اقلش اینه که در حسن رفتی، زیر تیرباران رفتی تو پناهگاه. خیلی مهمه. آدم وسط جنگ الان ما جا نشستیم چون نمیدونیم انقریب الان اینجا رو گرا رو گرفتن میخوان موشک بزنن، خب اونجا لطوپار میشیم، ولی بریم تو پناهگاه آسیب کمتری میبینیم. آسیب کمتری میبینیم. مانیفست گروه های سیاسی رو اگر ببینید همش آبشخورش فکرشونه، فهمشون از کربلاست، فهمشون از حکومت امیرالمومنین. اینم بگم تموم کنم، یه بابایی فلسفه سیاسی همش بحث میکنه، بنده ایشونو دعوت کردم بیا راجع به حکومت امیرالمومنین با هم گفتگو کنیم. اولم گفته بود مکتوب بنویسی با هم بحث میکنیم، پاسخ نداد، منم ادامه ندادم. اونم دیگه یه طرفه نقد میکنه. خیلی به من گفتن این فیلسوف سیاسی به امیرالمومنین آقای شریعتی چیکار داره؟ گفتم شما ظاهر رو میبینی، من دارم میبینم که فهم او از امیرالمومنین و افکار مرحوم آقای شریعتی او رو به اینجا رسونده، لذا شما هی نگاه میکنی که آب گلالوده، هی میگه تصفیه کن بذار تو آب رودخونه، میگه داداش جون 150 بدون ورتر سرچشمه اونجا گلالوده، اونو باید درست کنی، وگرنه شما هی اینجا رو تصفیه کن. او فکرش اونجا تغییر میکنه، اینجا رو چیکار داری؟ اونجا رو باید ببینی. ما باشیم خونمون دیوارمون تبله کنه بگه همینجا رو سوراخ کن، متخصص بیاری میره اونور میگه اینجاست، اینجا سر نبش لوله است، سر ریزش اینجا ریخته، اینجا تبله کرده، اونجا اشکال داره. سرچشمه حرف اینه که ما فکر میکنیم مقلد فلان مرجع تقلیدیم، ولی عملاً ما تحت مرجعیت تلگرام و اینستاگرام و پروپاگاندای رسانه‌ای هستیم. مرجع ما اون مرجع تقلید نیست که این فضای افکار عمومی که دارن ما رو مدیریت میکنه. چی رو به ما نشون بده، چی رو به ما نشون نده، چی اصل بشه، چی فرع بشه، سر چی دعوا کنیم، سر چی دعوا نکنیم. عذر میخوام، انگار این اون کسی که شما عروسکی رو که میبینید ولی اگر متوجه باشید میبینید با نخهای نامری کس دیگری داره هدایتش میکنه، افکار عمومی و دیگران دارن هدایت میکنن، و چون جنگ روایت تیر و ترکش و داغ و درف شد، سر و صدای انفجار و درد خوردن ترکش نداره، من متوجه نمیشم زیر رگبارم، یهو سر بر میگردونم میبینم که انقدر فکرم درگیر شبهاته، بعد میگه گفتن سید الشهدا شب عاشورا غسلم کرده. میگم آخه ببین بحثای تاریخیش به کنار، تو امام حسین رو امام نبین، قد خودت عاقل حساب کن، کسی که بچه هاش تشنن، چون این مسلم تاریخت تشنه بودن، آب خوردنم داشته باشه غسل مستحب میکنه، نه امام حسین، نه یه آدم خیلی عاقل، یه آدم معمولی، بلکه آیکیو سطح پایین این کارو میکنه. آخه خوش انصاف، این خبرو که به دادن امام حسین قد بابات حساب کن، عقل مادرت حساب کن، ببین این کارو میکنه.
برو ببین آیا تشنگی حضرت مسلم تاریخ هست یا نه. بعد چرا چا نکندن؟ خب منتظر بودن شما بگی. عقلشون نرسیده بود، اصلا به ذهنشون نرسیده بود، موقع هنوز چا خلق نشده بود، نمیدونستن. شما برو ببین اصلا آیا اون منطقه اینا اجازه چا کندن میدادن یا نمیدادن، چا میکندن اون آب قابل شرب بود یا نبود، شرایط چی بود، فاصله اینا با دشمن چقدر بود، نحوه محاصره چقدر بود، مسلم تاریخ هست تشنه بود یا نبود. بعد این حرف رو بزن. قد خودت عاقلت نمیخواد بگی امام معصوم علم غیب داره، قد خودت. وقتی رگبار ببندن ذهن خراب میشه، سنسورا خراب میشه. دیدی آقا آسانسور که خراب میشه شما رد میشی، من به این گندگی هم رد بشم ممکن له هم کنه دیگه، کوچیک و بزرگ نمیفهمه، خراب شد. سنسورای ما آسیب میخوره توی این روایاتی که میشنویم، توی این فضای رسانه‌ای که صبح تا شب تو سرمونه، صبح تا شب. خدا انشاءالله به هممون مسئولیت، انجام وظیفه، بصیرت، عاقبت به خیری، علم نافع و نوکری امام زمان ارواح نافدا عطا کنه. هرچی سرتون رو درد آوردم عذرخواهی میکنم. میخواستم امشب جنبندی کنم، گرچه عرض کردم بحث برای جنبندی خیلی کار داشت، یه جهش بزرگ کردم بحث به جایی برسه. شب آخر جلسه است، به خود صاحب عزا میخواییم متوسل بشیم. خیلی آقا به اهل بیت ظلم شده، خیلی. این یزید و اینطور تبرئه کردن، دفاعیه نوشتن. تا شما بیای بگی جمل حق با کی بود، میگن آقا به ما ربطی نداره، تلک امتان قد خلت، امتهای گذشته بود، به ما چه، ولش کن، غیبت نکن، تهمت نزن، آقا چی کار به این کارا داریم. اما وقتی میرسه به حضرت زهرا سلام الله علیها، او میشه یه فتنه‌گر، او میشه بیعقل نعوذ بالله. اتفاقا دیشب که از بزرگان مصر دیدم نوشته به یه وهابی اشکال کرده بی انصاف تو ماجرای فدک، به حضرت زهرا نعوذ بالله گفتی بیعقل، چطور اگه تو ماجرای جمل بود میگفتی بهتر ما تو این مسائل دخالت نکنیم، چرا اینجا نگفتی بهتر بین خلیفه و دختر پیغمبر ما دخالت نکنیم، سکوت کنیم؟ چطور تو جمل سکوت، صفین سکوت، تو کربلا نسبت به حسین ابن نمیل سکوت میکنی، به دختر پیغمبر برسی میگه عقل نداشت؟ بعد مفتی عربستانه. چرا؟ برای اینکه فاطمه زهرا سلام الله علیها آبروش رو خرج امیرالمومنین کرد و این جریان رو بیابه ما خوابیم. او یه کاری کرده 1400 سال پیش که هنوز نمیتونن با دست و پا باید قصه درست کنن بلکه بشه باهاش مبارزه کرد. اگر جنگیده بود انقدر اثر نمیذاشت. تو امیرالمومنین فرمود یا علی میخوام یه وصیتی بکنم، اگر به این وصیت عمل نمی کنی یکی دیگر وصی قرار بدم، چون برای امیرالمومنین سخت بود. فرمود نه، هرچی شما بگی گوش بدم. فرمود یا علی غسلنی و کفنی و دفنی باللیل، برات سخته بلند بلند گریه نکنی، چون اگه تو روز بود میشد با بچه ها اقلا بلند بلند بالا سرش گریه کنن، برات سخته، ولی من اینجوری میبینم که باید هیچی از من نمونه تا تو بمونی. به من توهین کردن،
جسارت کردن، بهتان زدن، ناممو خراب کردن بین خودشون، جسمم هم نباید دیگه باشه، هیچی. ما در عالم پاک باخته تر از صدیقه طاهره نداریم، همه چیزشو در راه امامش داد، همه رو. یه روز امیرالمومنین اومد خونه، دید حضرت داره گریه میکنه، ولی دیگه هم صدا نیست، آب شده بود. همین ذهبی اینا نوشته ماتت و هی تذوب و رشیده بود 18-19 ساله، ولی دیگه آب شده بود، بدنی باقی نمونده بود. ماتت و هی تذوب و آب شده بود. امیرالمومنین اومد خونه، دید حضرت داره گریه میکنه، با اون حال خدا نیاره برای هیچ مردی، دلش شاید هزار را رفت، برای دستش درد میکنه گریه میکنه، اون پهلو مبارک درد میکنه گریه میکنه، برای چی اینطور گریه میکنه؟ سری دوید سرشو به دامن گرفت، ما یبکی که یا سیدتی چراغ خونم، بانوی من، سرور من، سیده من، چرا اینطور زجه میزنی؟ زود رفع شبهه کرد، نمود ابکیل ما تلقا بعدی، برای غربت تو گریه میکنه، بعد من با تو چه میکنن؟ من یه جمله بگم تحویل بدم. اومدن فاطمه زهرا سلام الله علیها رو تهدید کردن، چون او بود که مدافع اول بود، گفتن اگر تجمع رو نشکنن، بیرون نیان، این وحدت شکنی رو ادامه بدن، تفرقه و فتنگری رو ادامه بدن، ما دهه اول توضیح دادیم با همین چوب، با همین کیفر خواسته دو شهد رو هم کشتن، همه اینا با هم ربط داشت که به امام حسین هم گفتن تو شق عصا کردی، گفتن اگر این تفرقه رو نشکنید و از خانه نیایید بیرون و بیعت نکنید، خانه رو با اهلش رو سرتون آتش میزنیم. اول تهدید کردن، بعد گروهی رو فرستادن. گروه اول اومدن، همین که سر و صدا کردن، صدیقه طاهره پشت در فرمود ما عزاداریم، ما آبرو داریم. جلوی خونه‌ای که زن و بچه توشه دیدی آقا به طلبکار بره، همسایه‌ها میگن آقا این زن و بچه تو خونه است. به قول مرحوم قروی اصفهانی علی الله مقام، ایضرم النار به باب دارها، آتش در اون خونه بردید و آیت النور علی منارها، آیه نور اونجا نوشته بودن، و بابها باب نبی الرحمه بل باب و ابواب نجات الامه، انبیا دخیل به این در میبندن بران نجات. حضرت فرمود ما عزاداریم، اینا نتونستن کنترل کنن خودشونو، رجعوا باکین، گریه کنان برگشتن. گروه بعدی اومدن حرفای زشت زدن دیگه، اینا رو خطاب قرار نداد، رو کرد به قبر مبارک پیغمبر، دست رو سرش گذاشت، یا ابتا یا رسول الله ها کذا یفعل ببنتک، اینا با این دختر تو که همه دیده بودن با اونا چجوری رفت باش، چجوری رفتار میکنید، این حرفا رو دارن میزنن. اینو داشتیم، این مسیر رفت به اون جایی که یه لحظه زینب کبری سلام الله علیها دید زیر پاش زمین و زمان میلرزه، نزدیک قتلگاه که شد به استغاثه افتاد. امام سجاد صحنه رو دید داشت از دنیا میرفت، ببینید خواهرش چی کشید، او هم اونجا پناه برد، دست رو سرش گذاشت، یا رسول الله صلی علیک ملائکت السما هازا حسین که